فاطمه بنت الحسین که معروف است به رقیه، که بعضی از این نادونای احمق برای اینکه معروف بشند و مشهور بشن منکر رقیه میشن. اما بدونید هر کی با آل علی در افتاد رقیه نیست تو اینقدر شفا میده، اگه بود چه میکرد؟ بر این بی معرفتی ها. رقیه مادرش اسحاق است، همسر امام مجتبی. امام مجتبی وقتی داشت شهید میشد یکی از وصایاش به حسین ابن علی این بود: داداش بعد از مرگ من اسحاق را باش ازدواج کن. بعد از شهادت امام حسن طبق وصیت امام حسن سید الشهدا ارباب من و شما با اسحاق ازدواج کرد و این بچه وقتی به دنیا آمد اسحاق از دنیا رفت. اسحاق سرزا از دنیا رفت. رقیه مادر به خودش ندید. مادر دارد، بابا دارد، قبر دارد، این همه تو تاریخ اثر و آثار دارد و یه شیخ بی سواد مثل من خودش از محدث قمی بالاتر میداند. و بی انصاف برو منتهی الاعمال محدث قمی بخون، برو قسمتی که حسین داره خداحافظی می کند و ودا می کند با زن و بچه‌ش، ببین چه میگوید. همه نوشتن، سید ابن طاووس نوشته، شیخ صدوق اشاره میکنه، محدث قمی اشاره میکنه، تو تمام مقاتل است که آقا حسین فرمود: یا زینب، یا سکینه، یا رباب، یا رقیه، علیکن من السلام. و میگه رقیه نیست. بر پدر و مادر اون کسی که با اعتقادات مردم داره بازی میکنه لعنت باد. بر اون کسی که منبر میرود برای که تیشه به ریشه اعتقادات شیعه بزند لعنت باد. و بدانی هستن کسایی که هی تشکیک کنن، هی شبهه ایجاد کنن تا سفره رو جمع کنن. علی اصغر نبوده است، رقیه نبوده است. به خدا قسم اینا اینقدر بی ریشه و بی بطن روشون نمیشه، خرشون نمیره و الا میگن حسین مرد، کسی نکشتش. اینقدر اینا بی حیان. آی کسی که منکر رقیه میشی کمک به بنی امیه میکنی بی پدر، کمک به بنی امیه میکنی. میخوای بگی اینا بچه 3 ساله رو نکشتن؟ اینا در رحم بودن؟ اینا آدم بودن؟ شما دیگه گردن کلفتر از بنی امیه نیستید. اونها به کجا رسیدن که حالا شما بخواید به کجا برسید؟ یعنی تاریخ رو بخونن اونا که با اعتقادات شیعه میخوان بازی کنن، ببینن اگر کسی در برابر حسین و بچه‌هاش قد علم بکند، هر کس باشد بنای خدا این است سرنگونش کن. بدانی